دوستان سلام، امیدوارم که حالتون خوب باشه. من حسام هستم و امروز قراره که گوشی ردمی نوت 11S نسخه 5G رو با هم بررسی بکنیم. برای خیلی موقعی که میخوان یه گوشی انتخاب بکنن، چیپست مهمترین پارامتر این که اون گوشی چقدر میتونه توان پردازش رو در اختیار کاربر قرار بده و خب این گوشی واقعا چیپست قدرتمندی داره که حالا در ادامه بهش میپردازم. خیلی زیاد شباهت داره با گوشی پوکو M4 Pro 5G که اگه دوست داشتید میتونید یه نگاهی به اون گوشی هم بندازید. قیمت این گوشی در زمانی که من دارم ویدیو رو رکورد میکنم حدود 7,300,000 تومان. خب از طراحی این گوشی شروع میکنم که به نظرم خیلی طراحی ساده و نرمالی داره. خیلی چیز شگفت انگیزی در مورد اون وجود نداره. یه مقدار خسته کننده است طراحی‌های ردمی که تو گوشی‌های مختلف تکرار میشه، ولی خب خیلی هم توی ذوق نمیزنه، چیزی نداره که بخواد اذیتتون بکنه. پنل پشتی از جنس پلاستیکه و خب ماژول دوربین رو داریم که در ادامه قرار بهش بپردازم و سنسور اثر انگشت رو داریم که سمت راست قرار گرفته. سرعت خوبی داره، قابل قبوله، خیلی سریع میتونید گوشی رو آنلاک بکنید. بالای اون هم دکمه برای کم و زیاد کردن صدا و بالای گوشی آیر بلاستر رو داریم یا همون در واقع سنسوری که به وسیله اون میتونید وسایل مختلف رو کنترل بکنید و کنار اون هم اسپیکر استریو قرار گرفته. البته یه تیکش بالاست و یه بخش دیگه هم پایین گوشی قرار گرفته که به نظر من کیفیت صدای قابل قبولی رو میتونه ارائه بکنه. سمت چپ گوشی درگاهی رو داریم که میتونید 2 تا سیم کارت رو همزمان استفاده بکنید یا به جای یکی از سیم کارت ها از مموری میکرو SD استفاده کنید. ظرفیت خود گوشی هم یا 64 یا 128 گیگابایت که بنا به اون نیازتون میتونید یکی از اونها رو انتخاب بکنید. پایین گوشی پورت USB Type C رو داریم به همراه جک هدفون و خب باید بهتون بگم که وزن این گوشی یعنی ردمی نوت 11S 5G 197 گرمه. خیلی سبک نیست ولی خب خیلی هم سنگین نیست وقتی مقایسه میکنیم با گوشیایی که وزنشون بالای 200 گرمه. به خاطر باتری 5000 میلی آمپر ساعتیشه که خب اگر نرمال استفاده بکنید از گوشی راحت بیشتر از یه روز جواب میده، میتونید باش کار بکنید. ولی خبر خوب اینه که توی جعبه شارژر 33 واتی داریم که خیلی سریع میتونید این باتری 5000 میلی آمپر ساعتی رو با شارژ بکنید، چیزی حدود 1 ساعت که خیلی خوبه. اگر باتری دشارژ بشه میتونید به سرعت اون رو مجدد شارژ بکنید. میرسم به عملکرد این گوشی. یکی از مهمترین دلایلی که ممکنه یکی بخواد بره و ردمی نوت 11S 5G رو بگیره عملکردشه. چیپست دیمنسیتی 810 توی اون استفاده شده. چیپستی که خیلی قدرت بالایی رو داره و میتونه قشنگ از پس انجام دادن کاراتون بر بیاد. حتی میتونید باهاش بازی مختلف رو اجرا بکنید بدون اینکه نگرانی داشته باشید که دماش بخواد افزایش پیدا بکنه، نه اینکه بخواید تمام بازی‌ها رو آخرین تنظیمات گرافیکی اجرا بکنید ولی کم هم نمیاره. قشنگ میتونه برای کسایی که به گیمینگ علاقه‌مند هستن یه گوشی قابل قبول باشه. البته هستن گوشیایی که حتی از ردمی نوت 11S 5G قیمت کمتری دارن ولی چیپست خوبی توی اون استفاده شده. اگه بخوام 2 تا مثال بزنم، یکی گوشی ردمی نوت 9T و دومی هم گوشی ریلمی 7 5G که هر دوی اونا چیپست دیمنسیتی 800 یورو دارن که اونم بسیار چیپست خوبیه و این 2 تا گوشی عملکرد خوبی در گیمینگ دارن. خب این گوشی با اندروید 11 و رابط کاربری میوای 13 عرضه شده که تو خیلی از گوشی‌های شیائومی این ترکیب رو می‌بینیم. عملکرد خیلی خوبی داره و تمام اون ویژگی‌هایی که در مورد گوشی‌های شیائومی بهش علاقه‌مند هستید رو احتمالاً میتونید همینجا هم پیدا بکنید. خب درباره صفحه نمایشش باید بهتون بگم که یه پنل IPS LCD داریم که اندازه 6.6 اینچه به صورت فول HD، رزولوشن فول HD داره و خب رفرش ریتش 90 هرتزی. ای کاش که رفرش ریت 120 هرتزی رو ردمی توی این گوشی استفاده میکرد، ولی خب خبر خوب اینه که به صورت ادپتیو تا 30 هرتز کاهش پیدا میکنه برای اینکه بتونه بهتون کمک بکنه که خیلی مصرف باتری زیادی رو توی این گوشی نداشته باشین. از طرفی تا 500 نیت روشنایی اون افزایش پیدا میکنه. خیلی بالا نیست ولی خب جایی که نور زیاده هم میتونید اون محتوایی که روی صفحه نمایش وجود داره رو ببینید. در حد پنل های اولد نیست قطعاً ولی رنگ های خیلی خوبی رو بهتون میده. شارپنسش قابل قبوله و توی بازه قیمتی خودش به نظرم گوشی ردمی نوت 11S 5G پنل خوبی داره. بپردازیم به دوربینای گوشی ردمی نوت 11S 5G و یه فرمولی رو دارن برندها برای قرار دادن دوربین هاشون. دوربین اصلی با کیفیت، دوربین اولترا واید معمولی و البته دوربین ماکرو افتضاح که خب این گوشی هم دقیقاً از این فرمول
تبعیت کرده. دوربین اصلی 50 مگاپیکسلی داره، دوربین اولتراواید 8 مگاپیکسلی و البته دوربین ماکرو 2 مگاپیکسلی که اصلا کیفیت جالبی رو در اختیارتون قرار نمیده. عکسایی که میتونید به وسیله این دوربین ماکرو بگیرید اصلا جالب نیستن و خیلی هم کاربردی نیست. برمیگردم به دوربین اصلی با رزولوشن 50 مگاپیکسل که به نظرم دوربین خوبیه، میتونید عکسای خوبی رو باهاش ثبت بکنید. جزئیاتی که بهتون میده توی کلاس خودش قابل قبوله، ولی خب یه مقدار رنگ ها حالت رنگ پریده دارن که البته میشه این موضوع رو هم اصلاح کرد. داینامیک رنج قابل قبولی رو هم میتونید توی عکسایی که واسه این دوربین ثبت میکنید داشته باشید و حالت نایت مود هم داره که کمک میکنه که اکسپوژر عکسی مقدار افزایش پیدا بکنه و جزئیات بیشتری رو توی نقاط تاریک عکس داشته باشید و البته پورتریت مود که اونم عملکرد خیلی معمولی رو داره. در مورد دوربین دوم اولتراواید 8 مگاپیکسلی هم باید بهتون بگم که خیلی نباید انتظار زیادی رو ازش داشته باشید. خیلی کیفیت معمولی رو بهتون میده و جزئیات توی عکس‌های این دوربین خب خیلی بالا نیستش. در مورد دوربین ماکرو هم توضیح دادم و البته دوربین سلفی 13 مگاپیکسلی که عملکرد خوبی داره، عکسای خوبی رو میتونید به وسیله این دوربین ثبت بکنید. و در مورد تصویربرداری که خب به صورت پیشفرض EIS یا لرزشگیر الکترونیکی توی اون فعاله و ویدیویی که بهتون به صورت خروجی میده ویدیوی نرم و روونیه. میتونید تا رزولوشن فول اچ دی و سرعت 30 فریم بر ثانیه با گوشی ردمی نوت 11 S 5G تصویربرداری بکنید که به نظر من کیفیت قابل قبولی رو میتونه بهتون ارائه بده. میرسم به سوالاتی که در مورد این گوشی وجود داره. سوال اول اینه که کدومی که بهتره، ردمی نوت 11 S 5G یا گوشی سامسونگ گلکسی A22 5G؟ ممکنه سلیقه‌ای باشه ولی من گوشی ردمی نوت 11 S 5G رو ترجیح میدم. دوباره پرسیدن که کدوم یکی انتخاب بهتریه، پوکو M4 Pro 5G یا این، و چون خیلی مشخصات شبیه به هم دیگه ای دارن باید ببینید که کدوم یکی از اونا قیمت کمتری داره که در حال حاضر فکر می‌کنم که گوشی پوکو M4 Pro 5G قیمتی کمتری داره و من اون گوشی رو به ردمی نوت 11 S 5G ترجیح میدم. پرسیدن که کدوم یکی از این چیپست ها قدرتمندتر، دیمنسیتی 810 یا هلیو جی 96؟ خب چیپست دیمنسیتی 810 میتونه توان پردازشی بالاتری رو در اختیارتون قرار بده. پرسیدن که کدوم یکی باز انتخاب بهتریه، سامسونگ گلکسی A23 یا ردمی نوت 11 S 5G که خب به نظر من قطعا این گوشی انتخاب بهتری میتونه باشه. و پرسیدن که چقدر دووم میاره، یعنی موقعی که با گوشی ردمی نوت 11 S 5G کار میکنید چند سال میتونید روش حساب باز بکنید که خراب نشه و باهاتون همراهی بکنه. واقعا بستگی به استفاده خودتون داره. خیلی این سوال رو از من میپرسن. میتونید یه 3-4 سالی رو این گوشی حساب باز بکنید یا حالا هر گوشی دیگه، ولی خیلی زیاد بستگی به اون کاربری شما داره که این مقدار کمتر یا بیشتر بشه. خب در نهایت باید بهتون بگم که اگر توان پردازشی براتون اولویت داره، گوشی ردمی نوت 11 S 5G میتونه انتخاب خوبی براتون باشه. چیپست خوبی داره، دوربین اصلی خوبی داره، ظرفیت باتریش بالاست، صفحه نمایشش هم کیفیت مناسبی داره. درسته که IPS LCDه ولی خب چون رفرش ریت 90 هرتزی داره میتونه برای بعضی این موضوع مهم باشه. درسته که میتونید توی این بازه قیمتی برید سراغ گوشی‌های دیگه‌ای که صفحه نمایش اونا اولده و خب کیفیت بالاتری نسبت به این گوشی دارن. باید ببینید که چی برای شما مهمتره. توی کامنت ها بنویسید که نظر شما در مورد این گوشی چیه. خیلی ممنونم که این ویدیو رو تا انتها تماشا کردید. اگر این ویدیو رو از طریق پلتفرم یوتیوب تماشا می‌کنید حتما این کانال رو سابسکرایب بکنید، اون زنگوله کنارش رو هم بزنید. یادتون باشه که توی کانال یوتیوب ما میتونید ویدیو رو با کیفیت 4K تماشا بکنید. خیلی ممنونم که کامنت میذارید، نظر میدید و امیدوارم که این اتفاق یه روند ادامه دار باشه. مرسی.